ادب به حضور همه میهمانان عزیز حاضر در این جایگاه، حضور ارزشمند ریاست محترم جمهوری اسلامی ایران، حضرت آیت الله دکتر رئیسی و هیئت محترم عالی رتبه همراه ایشان را در آیین با شکوه افتتاح پست و خط جدید تبادل انرژی برق بین ایران و پاکستان پلان به جیونی خیر مقدم عرض می کنم. همینطور محضر ملت شریف ایران که از قاب تلویزیون، رسانه ملی و شبکه استانی هامون نظارگر این مراسم هستند. हमारे दोस्त और पड़ोसी पाकिस्तान के मुअज़्ज़ज़ वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ, हम आपको और आपके साथ आने वाले फवत को ईरानी जमहूरी इस्लामी सरहद ज़ीरो पॉइंट और भाईचारी और तारीख़ी मोहब्बत के सरहद पर खुशामदीद कही है। जिंदाबाद ईरान, पाइंदाबाद पाकिस्तान। اینجا پیشانی مهتاب مکران، زادگاه سعدی بلوچستان، مولانا عبدالله روانبود علیه الرحمه، جلگه گوهرخیز و مرز ابدی ایران زمین، پیشین فرهمند است. پیشین سرزمین مردان مرد و رستم خصال و پهلوان کمالان هوت، در شرقی ترین نقطه جغرافیای با شکوه ایران زمین، خار و خسش لعل و گوهر و زمینش بهشت است. مرزی که در طول تاریخ به ازای هر شمریزش شهیدی بر دیوار ستبر مرز افسون شده و خواهد شد. سپاهی ز گردان کوچ و بلوچ، سگالید جنگ و برآورد خوچ، کس اندر جهان پشت ایشان ندید، برهنه یک انگشت ایشان ندید. به سرزمین سلحشوران مرز نشین و سرشار از مائده های آسمانی خوش آمدید. دعوت میکنم از حضور برادر عزیز و ارجمندم جناب آقای دکتر مهرابیان، وزیر محترم نیرو، برای حضور در جایگاه. صلواتی رد بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. عرض سلام و احترام خدمت همه عزیزان. عرض تشکر دارم از حضور ریاست محترم جمهور جناب آقای دکتر رئیسی و وزیر محترم امور خارجه و همچنین عرض خیر مقدم دارم خدمت برادر عزیزم نخست وزیر محترم جمهوری اسلامی پاکستان، وزیر محترم امور خارجه پاکستان و همچنین وزیر محترم انرژی جمهوری اسلامی پاکستان و هیئت همراه که در این مراسم حضور پیدا کردند. قدر مسلم از مهمترین سیاست‌های دولت مردمی حضرت آیت الله رئیسی افزایش سطح همکاری‌ها با کشورهای منطقه به ویژه کشورهای همسایه است که خوشبختانه در چارچوب این سیاست‌ها ما شاهد افزایش و رشد تبادلات اقتصادی و فرهنگی و سیاسی در منطقه هستیم که اثرات اون در اقتصاد و بهبود وضعیت و شاخصهای در واقع رشد و توسعه هم نمایان هست. جمهوری اسلامی ایران و جمهوری اسلامی پاکستان سابقه همکاری تاریخی و دیرینه دارند و با فرهنگ مشترک، با همسایگی، دین مشترک، در واقع سابقه درخشان در همکاری ها در طول ادوار و تاریخ خودشون دارند که هم ایرانی ها و هم مردم عزیز پاکستان به این همکاری ها افتخار میکنند. ما بسیار
خرسند هستیم و خوشحالیم که امروز شاهد افزایش سطح همکاری ها در حوزه اقتصادی هستیم. طبیعتاً موضوع انرژی به عنوان یکی از ظرفیت های مهم همکاری های بین دو کشور محسوب می شود و از دیرباز مورد توجه بوده و در سالهای گذشته هم در دولت‌های دیگر در این زمینه تلاش‌هایی برای افزایش سطح همکاری‌ها در این زمینه به عمل آمده. لیکن با روی کار آمدن دولت مردمی و سیاست‌هایی که عرض کردم و تبادلات سیاسی که بین دو کشور وجود داشت، سال گذشته ما مفتخر بودیم که در خدمت برادر عزیزم جناب آقای دستگیرخان بودیم و در اونجا توافق کردیم که هرچه سریعتر خطوط انتقال برق رو گسترش بدهیم و بتوانیم در مبادله برق مزیت‌های منطقه و مزیت‌های کشورهای دو طرف رو در نظر بگیریم. در یک اقدام بسیار حساب شده دقیق و کارشناسی در حد اقل زمان با بکارگیری تجهیزات و فناوری ایرانی با استفاده از ظرفیت‌های پیمانکاران دو کشور به ویژه پیمانکاران ایرانی، جناب آقای رئیس جمهور ما موفق شدیم در یک زمان حداقلی این خط رو به همدیگه متصل کنیم. خطی که امروز انشالله با دستور ریاست محترم جمهور و نخست وزیر محترم پاکستان افتتاح می شود، خطی هست به طول 80 کیلومتر بین منطقه پلان و منطقه جیوانی بین جمهوری اسلامی ایران و پاکستان. ناحیه ایران در سالهای گذشته اجرا شده بودش، ولی ناحیه پاکستان به طول 30 کیلومتر در حداقل زمان این خط به بهره برداری رسید که در نوع خودش یک رکورد زمانی محسوب می شود. صادرات فنی و مهندسی به عنوان مهمترین ظرفیت صادراتی جمهوری اسلامی محسوب می شود که ما مفتخریم که صادرات در حوزه فناوری‌های برق و آب در صدر در واقع این ظرفیت‌ها وجود داره و آمادگی خودمون رو در همین جلسه اعلام می‌کنیم تا بتوانیم سطح همکاری‌های برقی بین دو کشور رو بیش از پیش افزایش بدیم و انشالله در صورت توافق رؤسا ما بتوانیم پروژه‌هایی رو در زمینه توسعه برق در حداقل زمان اجرا کنیم. من این نکته را عرض کنم، تبادل برق بین جمهوری اسلامی ایران و تمامی کشورهای منطقه جزء سیاست‌های وزارت نیرو هست که این امر باعث پایداری شبکه و امکان تأمین برق در ایام مختلف سال رو برای ما فراهم می‌کند. طبیعتاً ما در تراز صادرات و واردات ابتدا نیازهای داخل کشور رو در واقع محاسبه می‌کنیم و در زمانهایی که ما برق مازاد داریم امکان صادرات بیشتر و در زمانهایی که شبکه نیاز به برق بیشتر دارد تراز واردات رو افزایش می‌دهیم که این امکان برای تأمین برق شبکه وجود داشته باشه. البته طبیعی هست که با افزایش در واقع قدرت شبکه با اتصال شبکه به برق‌های به اصطلاح کشورهای همسایه و کشورهای منطقه سطح پایداری به شدت افزایش پیدا می‌کند. امروزه ما با کشورهای مختلف این تبادلات رو داریم، لیکن در طی یک سال گذشته بالغ بر 25% به ظرفیت تبادلات برقی کشور افزوده شد با خطی که بین ایران و پاکستان اجرا شد و خط 600 که بین جمهوری اسلامی ایران و ترکیه اجرا شد. در آینده نزدیک ما شاهد در واقع سنکرون شدن شبکه برق جمهوری اسلامی ایران و کشور روسیه از 3 مسیر خواهیم بود. همچنین با کشور قطر در حال مطالعه
خط دریایی هستیم که انشالله خطوط برق جمهوری اسلامی به کشور قطر هم انشالله متصل بشود و تقریبا تمام ظرفیت‌های منطقه رو برای پایداری شبکه انشالله ما استفاده خواهیم کرد. من از حضرت عالی و جناب آقای نخست وزیر پاکستان تشکر میکنم بابت پذیرفتن دعوت ما و حضور در این مراسم. با عرض تشکر. آقای رئیس جمهور فرمودن که اگر جناب عالی اجازه بفرمایید خط رو برقدار بکنن و امکان تبادل برق فراهم بشه. اگر حضرت عالی عنایت بفرمایید دستور بفرمایید این کار انجام بشه. با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد افتتاح می‌کنم. اللهم صل علی محمد با ذکر صلوات بر محمد و آل محمد پست جدید تبادل انرژی برق بین جمهوری اسلامی ایران و پاکستان با اجازه رئیس محترم جمهوری اسلامی ایران افتتاح گردید. مبروک. ضمن تشکر از برادر عزیزم جناب آقای دکتر مهرابیان وزیر محترم نیرو دعوت میکنم از ریاست محترم جمهوری اسلامی ایران حضرت آیت الله دکتر رئیسی برای ایراد سخنانشون. خواهش میکنم به افتخار خودتون و میهمانان عزیز حاضر دست بزنید. بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و آله الطاهرین و صحبه المنتجبین. بسیار خرسندم از اینکه امروز یکی از جلوه‌های همکاری بین جمهوری اسلامی ایران و کشور دوست، برادر و همسایه و عزیزان ما در پاکستان رقم میخوره. کشورهای ایران و پاکستان روابط بسیار عمیق و عریقی دارند. ریشه این ارتباط برمیگرده به اعتقادات و باورهای دو ملت و دو کشور. روابط دینی، اخلاقی، تمدنی. کشورهای Iran and Pakistan enjoy deep-rooted relations, and the root of these relations goes back to the beliefs of the two countries' people and countries, religious ties, ethical ties, civilizational ties, which exist between the two countries. Today, relations between Iran and Pakistan are exemplary ones. The dear nation of Pakistan is very understanding and religious people, and they are they are interested in the Islamic Revolution of Iran. Our relations with Pakistan in different areas, we have had relations in different areas since the beginning till today, and these relations are improving day by day. In the political, social, economic, cultural domains. And today, the two countries are set to further upgrade these relations to
increase them from the current level. I wholeheartedly congratulate the Pakistani President and Foreign Minister and other officials. I wholeheartedly welcome them here at this border point on Iranian soil in order to inaugurate a project, a joint venture between the two countries. It is a project on the exchange of energy and electricity, and a substation which is inaugurated here between the two countries. This project should have been inaugurated years ago, but it was delayed due to different reasons. However, the potential exists in currently there's a capacity of 100 megawatts of electricity, but this capacity can be increased for the exchange of energy between the two countries. Thanks to the Islamic Revolution of Iran and thanks to the guidelines of the late Imam Khomeini as well as the leader of the Islamic Revolution, despite the threats and sanctions by the enemy, we, on the back of efforts by young Iranians and Iranian intellectuals in different areas, in different energy sectors, and by enjoying the necessary technology and know-how, major steps have been taken in such a way that despite the will of the enemy today, we have capabilities, potentialities in the country. We have neutralized all these sanctions. Efforts made inside the country, maybe it's unbelievable for some people who are not aware of the so much progress made in Iran thanks to the efforts made by our youth. One of the sectors in which much progress has been made is energy, electricity, oil and gas. Our country, it produces and exports those items, and good progress has been made in this field, and efforts have been made to change it into a knowledge-based sector, the energy sector. We are fully prepared to further deepen our relations with our neighboring country, Pakistan, in the energy sector. We can take further and larger steps in this field. The potentialities are there to take further steps. So I'd like to ask to thank the dear Energy Minister as well as other contractors who have finished the job in a short period of time, because we were behind the schedule with the project, and this was a problem for both our friends in Pakistan and in Iran, so they decided to make up for that. So in a matter of 9 months, they managed to pull it off, and today we are inaugurating this project. Despite the exchange of energy, today we see with our neighboring countries, based on the good neighborly policy, we are set to further deepen our relations. We also inaugurate, actually border markets between the countries are becoming activated, and we inaugurated one border market in the no man's land, but 6 other border markets are being prepared as well in order to further boost exchanges on the border between the two countries. It will both create jobs and also boost trade between the two countries, to boost retail trade. And at a higher level, we are engaged
engaged in our economic and trade work with Pakistan. An important point in this connection is that this meeting you see, the Prime Minister of Pakistan is present here at this border point, and I'd like to thank them all and all those involved in this project. May God bless them all. The message of this project is one of security. That means that we see security on the border between Iran and Pakistan, and we consider the border as an opportunity, not a threat. Our borders are an opportunity for border exchanges, are an opportunity for boosting security between the two countries as well as among Islamic countries. Insecurity in Pakistan today is regarded as insecurity in Iran, and the slightest insecurity along the border on the Iranian side is considered insecurity on the Pakistani side. And security in the region is very important for us. We deeply believe that regional issues could be resolved through regional dialogue. The interference by foreigners will never ever solve any of our problems. The presence of foreigners in our region is considered as a threat. Their presence will solve no problem. We can solve our problems by holding talks among high-ranking officials in the region. The interference and presence of foreign countries in the region, well, we can see an example of that interference and presence along our borders, between our borders. Also, the presence of 2 decades of the U.S. presence in Afghanistan resulted in bloodshed, destruction, and a large number of people being actually disabled. We only have 35,000 disabled people in Afghanistan, and this is the result of the U.S. presence in Afghanistan. Everybody came to the conclusion that the presence of the U.S. in Afghanistan and in the region will not bring security and will only disrupt security. However, cooperation between Iran and Pakistan can lead to lasting security in the region. Economic and trade cooperation between the two countries, cooperation in the domain of science and technology can further contribute to the development of both countries. Once again, I'd like to thank Mr. Shahbaz Sharif, the respected Prime Minister of Pakistan, as well as his entourage. I'd like to thank them and I welcome them. I hope that this ceremony will be a manifestation of cooperation between the two countries, and I hope the level of cooperation between the two countries will further increase. May God bless you all. تشکر میکنم عزیز و دوست از کشور پاکستان در این مراسم خیر مقدم ویژه عرض میکنم و از نخست وزیر محترم پاکستان هم بابت حضورشون در جمهوری اسلامی ایران قدردانی میکنم. امیدوارم افتتاح این پروژه بسیار مهم باعث استحکام هرچه بیشتر پایه‌های مودت و دوستی بین دو کشور باشد و همیشه افسون بر گذشته شاهد افتتاح این چنین طرح‌هایی بین دو کشور دوست و برادر ایران و پاکستان باشیم. میں پاکستان کے معزز وزیر اعظم محترم بھائی شہباز شریف کو دعوت دیتا ہوں. تشویقشون بفرمایید، خواهش می‌کنم. زحماتشون و حضورشون و تشکر میکنیم به خاطر تلاش بسیار قابل تشویق و تشکرشون در رابطه با این طرح و طرح‌های از این قبیل که یہ فرصت آئی ہے اور آپ تشریف لے کر آئے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
His Excellency Dr. Ibrahim Raisi, the President of Islamic Republic of Iran, جناب آقای ابراهیم رئیسی His رئیس جمهور Excellency Mohammad محترم Shahbaz Sharif, جمهوری Prime اسلامی Minister of ایران، Islamic Republic of Pakistan, جناب آقای my شهباز شریف distinguished نخست وزیر محترم friend, brother and counterpart, برادر Dr. گرامی Mehrabian, the Minister of دکتر Energy of مهرابی، Iran, ministers, وزیر parliamentarians, وزرا ladies and و gentlemen, ممبران پارلیمان، خانم‌ها the و poet آقایان. Iqbal Lahori said, علامه اقبال لاهوری گفت کریں اہل نظر تازہ اهل بستیاں نظر آباد. جاهای Those تازه را with تأسیس vision خواهند کرد. will create new towns and new آن dwellings. نظریه‌ای که علامه اقبال And داشت so we are distinctly honored امروز اینجا هست by the leadership با of باید Dr. گفت Ibrahim که Raisi این رهبری جناب and آقای دکتر by the ابراهیم leadership رئیسی of و Mohammad رهبر Shahbaz گرامی Sharif, ما جناب محمد that شهباز as شریف heads of their respective و سران countries, محترم they کشور provided us, me and Dr. Mehrabian, with the leadership و آقای مهرابیان that we were able to دادن complete که ما this Polan Jivni transmission line را in record time. خط انتقال برقی When I visited Tehran back in June 2022 last year and signed the agreement, من چند سال پیش آمدم و این it برنامه را seemed امضا difficult کردم. that we آن will وقت be able to do it on برنامه time. مشکل به نظر می So I want to thank من الان میخوام تشکر our کنم partners in Iran, Tawanir and Sunir, for making it possible, دستگاه ایرانی and their counterparts in Pakistan, the National Transmission and Dispatch Company, as well as the Quetta Electric Supply Company, for making some extraordinary efforts. There were big challenges of floods for many weeks because of extraordinary rains. There were equipment shortages, but every time there were issues, we resolved them, and today we have this great blessing by Allah Almighty that we are able to deliver this new energy connectivity between Pakistan and Iran. Ladies and gentlemen, we expect that this new transmission line and the border market, the two leaders have inaugurated this afternoon. These projects will unlock development in these regions and provide our brothers and sisters who live here with the prosperity and opportunity, particularly because access to electricity leads to structural transformations. And we expect that by this provision of Iranian electricity to Gwadar, the energy needs of Gwadar will be fulfilled for the foreseeable future. It will unleash, we expect, industrial development in Gwadar. So once again, by thanking first of all Allah Almighty, our two leaders, I'll just conclude by saying that every day when the port operations of Gwadar will be powered, and every evening when the lights in the city of Gwadar and in the areas around it will come on, that light will be a permanent reminder of the friendship, brotherhood between Pakistan and Iran. I thank you, ladies and gentlemen. Pakistan, Iran, dosti تشکر میکنم از برادر عزیز و ارجمندم جناب آقای دستگیر خان وزیر محترم نیروی کشور دوست و برادر پاکستان و ضمن تشکر و قدردانی مجدد از همه شما حضار حاضر و خیر مقدم خدمت نماینده معزز ولی فقیه در استان و استاندار محترم دعوت میکنم از برادر عزیز و ارجمندم جناب آقای شهباز شریف نخست وزیر محترم پاکستان برای ایراد سخنرانیش. بسم الله الرحمن الرحیم. عزت مآب آیت اللہ سید ابراہیم رئیسی صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان ایران انتہائی قابل احترام وزرائے کرام پاکستان اور ایران پارلیمنٹیرینز و ممبران پارلیمان اور میرے انتہائی قابل احترام و خیلی قابل احترام بھائی اور پاکستانی برادران ایرانی و برادران پاکستانی السلام علیکم. سلام عرض میکنم. آج
امروز پاکستان اور ایران کی تاریخ میں و در تاریخ ایران و پاکستان ایک نئے باب کا اضافہ ہوا. این یک باب تازه هست که باز شده. اس میں کوئی شک نہیں در این مورد هیچ شک نداریم که ایران اور پاکستان دو برادر ملک ہیں دو کشور برادر هستند جو کہ اسلامی رشتوں میں در ربط محبت اور اخوت و عقاید رشتوں میں اسلامی و در تعلق اور ثقافتی رشتوں میں و فرهنگی نہ صرف جڑے ہوئے ہیں نه فقط با هم پیوسته اند بلکہ ہماری تاریخ بلکه در تاریخچه ما صدیوں پر محیط ہے. تاریخ ما مشتمل بر قرنهاست. میں اپنے انتہائی قابل احترام بھائی من به برادر خیلی قابل محترم خود جناب صدر ایران آپ کا جناب رئیس جمهور ایران دل کی عطا گرائیوں سے شکر گزار ہوں کہ آپ قلب خود نے تشکر میکنم میرا اور میرے تمام ساتھیوں کا شما از من و از هیئت نہ صرف بڑا از ممبران پرتپاک پاکستان استقبال کیا خیلی خوب است بلکہ خوش آمد گفتید محبت اور اخوت کے پھول برسائے. و با گلهای اخوت میں و عشق بہت ہی آپ کا که شما بر ما آج ہم نے امروز ما پشین مند پشینمند مارکیٹ کا افتتاح کیا بازار مرز را افتتاح کردیم اور اس طرح کی مزید مارکیٹس و چنین بازارها 6 تا دیگر بازار دیگر تأسیس خواهد شد ساخته می شود اور اس نظام سے و از این سیستم نہ صرف نه فقط پورے اس خطے میں تمام این منطقه خوشحالی اور ترقی کا خوشحالی و پیشرفت نئے سفر کا آغاز ہوگا صورت می گیرد و یک بلکہ یہ آغاز سفر جدید پیشرفت است سنگ میل بلکه ہے این یک ایران سنگ راه است پاکستان کے بین ایران و پاکستان تجارتی روابط میں از روابط تجارتی اور ایران و ترقی اور پاکستان خوشحالی کی کاوشوں میں. و در کاوش‌های پیشرفت و خوشحالی ابھی ہم نے 100 میگا واٹ کی الان ما ٹرانسمیشن لائن خط کا انتقال افتتاح کیا برقی ہے 100 مگاوات را افتتاح کردیم جس سے کہ گوادر کے که از آن شہری مردم گوادر مستفید ہوں گے. استفاده خواهند کرد. من اس حوالے سے در این مورد ہمارے بھائی از برادر خود ایران کے منسٹر وزیر محترم ایران مہرابیان کا انتہائی شکر گزار ہوں. مهرابیان تشکر میکنم کی ٹیم کا شکر گزار ہوں و از تیم ایشان اور منسٹر آف پاور و پاکستان از وزیر انرژی پاکستان جناب آقای خرم دستگیر تشکر میکنم سب سے بڑھ کر و از همه بیشتر از برادر محترم خود صدر ایران کا بہت ممنون رئیس جمهور ایران کہ جنہوں نے اس خیلی منصوبے ممنون هستم و تشکر میکنم که با مساعی ایشان ذاتی دلچسپی لی. که ایشان در این پروژه علاقه شخصی داشتن. این پروژه متاسفانه کئی سالوں سے چندین سال تھا به التوا کشیده بود اور اس میں به تعویق افتاده بود و ایران در آن هیچ نقشی ندارد. صرف پاکستان کی طرف این سے تنها از طرف پاکستان بود که این پروژه به تعویق افتاد. دیر آئے درست آئے. اما میگوییم که دیر آید درست آید. نہ صرف یہ منصوبہ 100 میگا امروز نه فقط این پروژه 100 مگاوات یہ عروبہ عمل ہوا ہے. به عمل آمده. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اور فکر ایران میکنم که ایران و پاکستان بین این دو کشور بجلی کے منصوبوں میں پروژه های انرژی برقی پیٹرولیم کے و منصوبوں میں پتروشیمی بے پناہ گنجائش ہے. با ظرفیت زیادی داریم که در این زمینه بیشتر پروژه ها داشته باشیم. آج ہم نے اپنی گفتگو میں امروز ما در صحبت خود درباره این تمام موارد این تمام موارد دو جانبه تفصیل سے اس کے اوپر گفتگو به طور مفصل صحبت کردیم اور انشاءاللہ و انشاءالله به امید خدا پوری امید ہے کہ
من امیدوار هستم که من محترم بھائی صدر ایران از برادر محترم رئیس جمهور با معاونت ایشان ما هر دو کشور با هم سعی میکنیم برای پیشرفت مردم این دو کشور و این پروژه ها را تعمیر کریں گے تعمیر اور میکنیم انشاءاللہ تمام مشکلات و به امید خدا تمام چالش های راه را حل خواهیم کرد آج ہم نے و از بین خواهیم برد. شمسی توانائی سے امروز ما از طریق انرژی خورشیدی تولید بات کی برق درباره آن صحبت کردیم اور میں بہت ہی شکر گزار ہوں و من تشکر میکنم از جناب اپنے بھائی صدر ایران آقای رئیس جمهور محترم ایران صاحب کا جناب آقای ابراہیم رئیسی بغیر تاخیر که بدون هیچ گونه تاخیر بر این پروژه کا اظہار کیا اتفاق کردن، توافق پیدا اور کردن انشاءاللہ و به امید خدا ما اپنی ٹیم بہت جلد تہران تیم خود را تهران خواهیم فرست اور انشاءاللہ ایران سے بھی و انشاءالله سے میرے بھائی تشریف لائیں گے. دعوت میکنیم که دوستان ما از ایران هم تشریف خواهند آورد. میں نے ما به ایران در پاکستان دعوت میکنیم. اپنے بھائی صدر من ایران از کو برادر محترم خود رئیس جمهور ایران یک بار دیگر دعوت کی به ہے دیدار پاکستان دعوت میکنیم که ایشان به پاکستان تشریف بیاورند و برادرانہ درخواست کی ہے کہ از ایشون این در استدعای برادرانه دارم که قبل از اتمام دوران دولت ما که 16 ماه اوت تمام می شود مجھے پوری امید و ہے من کہ آپ امیدوار هستم که شما قبل از آن در پاکستان تشریف می آورید میزبانی و کا فرصت میزبانی به ما عطا خواهید کرد. پاکستان کے عوام آپ کے مردم دورے کی پاکستان منتظر ہیں. منتظر دیدار شما هستند. میں یہاں پر یہ بھی عرض کرنا من چاہتا ہوں اینجا بیشتر می خواهم بگویم که ایران اور پاکستان ایران و پاکستان اسلامی اخوت محبت کے رشتوں میں جڑے ہوئے ہیں، در پیوند اخوت اسلامی مگر ہماری جو پیوسته هم، تجارت اما تجارت ما بامی سرمایہ کاری اور سرمایه کاری باهمی ما و در زمینه های مختلف تعاون همکاری ما اس محبت اور رشتے کی عکاسی نہیں کرتا، این پیوند عشق را نشانگر آن نیست. لہذا ہمیں اس پر بڑی پس تیزی ما سے آگے باید قدم بیشتر در بڑھانے این زمینه پیشرفت کنیم اور میں و من ایران کو یقین از دلاتا ہوں رئیس جمهور ایران کہ انشاءاللہ مجھے وہ اس سفر میں میگویم که من در این سفر با خود ہم رکاب پائیں گے، نه فقط من را هم قدم خود خواهیم دید، قدم اٹھاؤں گا. من هم قدم شما هستم در این پیشرفت. پاکستان کے ایک مشہور شاعر یک شاعر اقبال جن کو مشهور ایران علامه میں اقبال که در ایران ایشان را اقبال لاہوری سے اقبال یاد کیا لاهوری میگویند جاتا ہے. اور ان کا یہاں پر تہران میں میں نے خود و اینجا در تهران من خودم مشاهده کردم. وہاں پر گیا تھا اور ان کا وہاں در پر من تهران رفته بودم و آنجا باقاعدہ وہاں پر پلاک به موجود. طور ویژه انہوں نے اپنے جشن اشعار ایشان میں موجود کہا است. تھا ایشان در شعر خود فرمودند کہ تہران ہو که گر اگر تهران عالم مشرق کا جنیوا، ژنو عالم مشرق بشود، شاید کرۂ ارض کی تقدیر بدل شاید سرنوشت این جهان تغییر پیدا کند. اور اسی طریقے سے و ایران کے همچنین شاعر یک شاعر تقی بہار، ایران شاعر محمد تقی بهار مشہور شاعر ایران کے یک شاعر معروف ایران هستند. پاکستان کے لیے ایشان هم درباره پاکستان شاعرانہ انداز میں دعا کی تھی به نحو شاعرانه برای پاکستان دعا کردند و این دعا کردند که خدا ہمارے برادر ملک پاکستان به برادر رحمت نازل کرے بر کشور برادر پاکستان ما اور پاکستان رحمت کو ہر خود قسم را کے و دکھ سے پاکستان را از هر نوع مشکل پاکستان کو دور کوئی نگه آنچ دارد نہ پہنچ و پائے. هیچ نوع مشکلی برای پاکستان ایجاد نشود. یہ ہیں وہ محبت بھرے این هستند آن خیالات ایران کے بھائیوں اور بہنوں این کے دلوں تفکر میں و خیالات اور پاکستان کے بھائیوں در اور بہنوں کے دلوں دل مردم ایران و پاکستان و در قلب مردم
هر دو کشور یہ تاریخ ہے این تاریخ ایران است که جب پاکستان وقتی که پاکستان نے اپنی آزادی کی آنکھ کھولی وقتی 1947 که چشم آزادی را باز کرد تو ایران وہ و استقلال را پیدا کرد، ایران اولین کشوری بود جس نے که پاکستان کو فی الفور استقلال پاکستان را بدون هیچ نوع تاخیر تسلیم کرد. اور پھر جب ایران میں و وقتی که در ایران 1979 میں انقلاب آیا در 1979 انقلاب اسلامی صورت گرفت و پاکستان اولین کشور در جهان بود جس نے که انقلاب ایران را یہ ہماری تاریخ تایید کرد. این است تاریخ ما. من فکر میکنم آج کے اس تاریخی دن که در این روز یہ فیصلہ تاریخی امروز ما باید تصمیم بگیریم که هر دو کشور، کہ عوام کو مردم هر دو کشور، قیادت کو رهبران هر دو کشور، عظیم وزراء کو وزرای ایکسپیرینس کو هر دو کشور، ممبران پارلیمان هر دو کشور باید دونوں ممالک میں با هم باید برای پیشرفت و خوشحالی هر دو کشور یک نوع انقلاب را برپا کنیم. اور یہ مشکل نہیں ہے و این کار مشکل نیست، این ممکن است. تمام تر مشکلات کے باوجود بھی باوجود تمام مشکلات، میرے محترم تمام چالش ها، برادر محترم من رئیس جمهور ایران جناب آقای ابراہیم رئیسی بارڈر کے اوپر ایران پاکستان در امتداد مرز ایران و بڑی پاکستان موضوع گفتگو فرمائی. سخن حرفهای خیلی موزون را ارائه کردن و من قبلا هم ذکر کردم و من برای دیگر میگویم، دل کی اتھاہ گہرائیوں سے کہنا چاہتا از آن که قلب خود میخواهم بگویم ایران پاکستان کا بارڈر جو ہے که این مرز ایران و پاکستان برادری، محبت، اخوت علامت برادری، اخوت، پیشرفت و این مرز خوشحالی است، این مرز پیشرفت است، این مرز یہ سلامتی کی این علامت ہے. علامت امنیت است، صلح است. بارڈر سیکورٹی کے حوالے سے کسی کو کوئی ذہن میں در مورد امنیت مرزی اگر کسی در ذهن خود هیچ نوع مشکلی اگر دارد، کہ ہم دونوں برادر ممالک اپنے نباید کو هیچ گونه بیشکینی در دل پرامن خود رکھنے کے لیے ما هر دو کشور برای امنیت مرز خود صلاحیتوں کو نه فقط تمام امکانات خود را از آن استفاده میکنیم، بلکہ تمام امکانات خود را اس بارڈر کو امن اور سلامتی کا بارڈر برای امنیت و امتداد این مرز را تمام امکانات را از آن استفاده خواهیم کرد. و در این زمینه تجویز پیش کی من توصیه کرده بودم کہ بارڈر سیکورٹی میکنزم کو که یک نوع مکانیزم مزید امنیت مرزی را باید اون را قوی تاکہ خواهیم کرد تا اینکه دونوں ممالک هر دو ممالک بین این هر دو کشور اگر در دلهای مردم این دو کشور اگر کسی میخواهد شگاف پیدا کند، ہماری محبت اگر کسی میخواهد که بین عشق و برادری و محبت ما ان کے تمام عزائم رخنه پیدا کند، خاک میں ملائے ما باید عزائم آنها را از بین ببریم. انشاءاللہ. انشاءاللہ. جناب صدر، میں آپ کو یقین دلاتا جناب رئیس جمهور، ہوں کہ میں پاکستان جا کر من وقتی که پاکستان برمیگردم سلسلے میں فی الفور ایک در این زمانه فوری یک جلسه را ارائه میکنم جو تجاویز کے و روشنی تمام توصیه ها و تجاویز که شما گفتید مناسب ما آنها را اقدامات در نظر اٹھاتے ہوئے داشته اقدامات مناسب جوائنٹ را سیکورٹی میکنزم کے حوالے سے یک مکانیزم را درست کنیم برای محافظت دو جانبه اٹھائیں گے. در امتداد مرز. میں اقدامات در این زمینه زیادہ خواهیم وقت کرد. نہیں لوں گا من اور وقت مہمانوں بیشتر را نمیگیرم و از مهمانان و حائل بین نہیں ہونا چاہتا. لہذا دغزیه واگذار نمیخواهم که حائل باشم. من یہ کہنا چاہتا ہوں پس من در آخر میخواهم کہ بگویم آج یہاں پر آ کر که امروز اینجا که ما آمدیم و مہمانداری، از میزبانی شما نوازی، و مهمان آپ نوازی کی میزبانی، و میزبانی آپ کی دل سے جو محبت از محبت قلبی شما آپ چہروں پہ دکھائی دی، ہم که اس سے بہت از قیافه شما روشن است، خیلی تحت تاثیر گرفتم، میری طرف تحت سے تاثیر آمدم. من از طرف آج اس موقع کے اوپر خود به این مناسبت میں جمہوریہ ایران کے سپریم من لیڈر از رئیس جمهوری اسلامی ایران ان کو میں اپنی طرف سے
من به مؤدبانه سلام پیش کرتا ہوں من به رهبر اسلامی ایران سلام عرض می کنم عوام کے اور ایران کے کروڑوں و به مردم بھائیوں اور بہنوں کو میلیون های ایران پاکستان کے کروڑوں عوام از طرف مردم پاکستان سلام پیش کرتے ہوئے سلام عرض می کنم محبت اور خود کے پھول پیش کرتا ہوں و گلهای محبت و عشق را یقین دلاتا ہوں هدیه می کنم یہ دو برادر ممالک و این دو برادر ممالک اور ہمسایہ کشور و این دو کشور همجوار بین این دو کشور همجوار اس سفر کو در این سفر بڑی تیزی سے ما یہ منازل طے کریں با تیزی این منازل ها را طی خواهیم کرد. ایران پاکستان دوستی زندہ باد دوستی ایران و پاکستان زنده باد. با تشکر از حضور ریاست محترم جمهوری اسلامی ایران، نخست وزیر محترم پاکستان و مقامات عالی رتبه دو کشور و هیئت‌های عزیز همراه